وقتی وسط یه بحث خانوادگی با یه جمله نیشدار طرف مقابل یهو خون به مغزت نمیرسه و بی اختیار داد میزنی، فکر میکنی داری از حقت دفاع میکنی. ولی حقیقت اینه که تو فقط داری طبق سناریوی اون آدم بازی میکنی. این واکنش‌های انفجاری تو انتخاب خودت نیست، بلکه دکمه‌هایی که دیگران با مهارت تمام فشارشون میدن تا تو رو به هر سمتی که میخوان بکشونن. توی این ویدیو قرار یاد بگیری چطور با استفاده از تکنیک‌های رواقی بین این تحریک‌های بیرونی و واکنش خودت یک سد فولادی بسازی تا دیگه هیچ کس نتونه با احساساتت بازی کنه. خیلی‌ها فکر میکنن آزادی یعنی هر چی دلشون خواست بگن یا هر واکنشی که دوست داشتن نشون بدن. اما این دقیقاً همون دامیه که محیط برای اسیر کردن ذهنت پهن کرده. وقتی اجازه میدی خشم، ترس یا شرم فرمان رفتارت رو دست بگیره، یعنی تو عملاً کنترل قلعه درونیت رو دو دستی دادی به بقیه. این یعنی تو دیگه صاحب ذهنت نیستی، بلکه یک برده احساسی هستی که با هر تلنگر کوچیک از کوره در میره. ما اینجا از فلسفه رواقی استفاده میکنیم تا بفهمی چطور میتونی از این وضعیت واکنش آنی خارج بشی و به اون قدرت انتخاب آگاهانه‌ای برسی که هیچ کس نتونه ازت بگیرتش. حقیقت اینه که توی فضای امن ذهنی داری که هر روز داره بهش هجوم آورده میشه. اون فاصله بین محرک و پاسخ تو همون جاییه که آزادیتت زندگی میکنه. هرچی این فاصله کمتر باشه تو آسیب پذیرتری. وقتی اجازه میدی هر کسی با یک کلمه یا یک اتفاق کوچیک آرامش درونت رو به هم برزه، یعنی عملاً هیچ حاکمیتی روی خودت نداری. امروز قرار یاد بگیری چطور این فضای امن رو ضد گلوله کنی. قراره بفهمی چطور اون دکمه‌های احساسی که دیگران ازش پول در میارن رو شناسایی کنی و چطور با استفاده از سلاح بی‌تفاوتی رواقی دوباره فرمان ذهنت رو دستت بگیری. ما قراره از اپیکتتوس و مارکوس اورلیوس رد بشیم. نه برای اینکه برات نقل قول‌های قشنگ ردیف کنم، برای اینکه بفهمی آزادی واقعی دقیقاً از همون لحظه‌ای شروع میشه که تصمیم میگیری دیگه به هر چیزی واکنش نشون ندی. میخوام بهت نشون بدم چطور اون سد دفاعی رو بسازی که هیچ کس نتونه ازش عبور کنه. ببین، بازی از همون جایی شروع میشه که مغزت حس میکنه امنیتش به خطر افتاده. فرض کن توی خونه نشستی و مادرت یه جمله میگه که 1000 بار شنیدی. یه نصیحت تکراری درباره کار یا زندگیت. همون لحظه یه چیزی توی وجودت سفت میشه. انگار یک کلید اضطراری توی مغزت زده میشه و تو ناخودآگاه لحنت رو تند میکنی، گارد میگیری و با یه جواب گزنده بحث رو میبندی. بعدش که میشینی فکر میکنی به خودت میگی من فقط خسته بودم. فشار کار زیاد بود. واسه همین اونطوری جواب دادم. این دقیقاً همون جاییه که داری خودت رو گول میزنی. خستگی فقط یه بهانه است. یه داستان قشنگ که ذهنت میبافه تا اون زخم عمیق‌تر رو نبینه. این همون چیزی که آنا فروید بهش میگفت مکانیزم‌های دفاعی. ببین رفیق، این دفاعها ذاتاً بد نیستن. اونا مثل یه سپر نامرئی عمل میکنن تا وقتی اضطراب محیطی بالا میره تو از هم نپاشی. ذهن تو مثل یه شیشه بخار گرفته است. وقتی فشار دنیای بیرون زیاد میشه، این شیشه بخار میکنه تا تو اون منظری ترسناک واقعیت رو نبینی و از پا در نیای. اما مشکل اینجاست که وقتی این بخار زیاد بشه، دیگه هیچ چیز رو شفاف نمیبینی. تو شروع میکنی به عقلانی سازی، یعنی برای واکنش‌های احساسی و آنیت دلیل‌های منطقی میترشی. میگی من عصبانی نیستم، دارم از حقم دفاع میکنم. یا من حسود نیستم، فقط دارم واقعیت رو میگم. اما حقیقت اینه که تو فقط داری از درد روبرو شدن با ضعف خودت فرار میکنی. حالا چطور این بازی رو به هم بزنی؟ چطور نذاری ذهنت
با این داستان سرایی‌های منطقی فریب خودت رو بخوره. باید یاد بگیری مچ اون سپر دفاعی رو بگیری. هر وقت حس کردی یه چیزی توی وجودت داره میلرزه و میخوای با تندی یا قضاوت جواب کسی رو بدی، قبل از اینکه دهنت رو باز کنی فقط 3 کلمه روی یه تیکه کاغذ بنویس یا توی ذهنت تکرار کن. الان دارم احساس میکنم. جای خالی رو با اسم واقعی اون حس پر کن. نه خستم، نه فشار زیاده. بگو الان دارم تحقیر میشم. الان دارم میترسم. الان دارم حسادت میکنم. این کار ساده یه معجزه روانی بزرگه. وقتی اسم اون حس رو میاری، اون مکانیسم دفاعی ناهوشیار تو دیگه نمیتونه توی سایه قایم بشه. تو داری نور میتابونی به اون نقطه از ذهنت که میخواست با عقلانی سازی از درد فرار کنه. وقتی اعتراف کنی که الان داری میترسی، دیگه نیازی نیست برای پوشوندن اون ترس یه واکنش تهاجمی نشون بدی. تو داری از حالت واکنشی به حالت آگاهانه سویچ میکنی. این یعنی دیگه برده دفاعهای ذهنیت نیستی. یادت باشه، نه هر واکنشی تحلیل منطقی توه، بلکه خیلی وقتها فقط فرار از درد لحظه‌ایه. اگه این مکانیسم رو نشناسی، هر بار با اسم منطق از ترس‌ها و خشم‌های خودت دفاع می‌کنی و فکر می‌کنی داری عاقلانه رفتار می‌کنی. اما اگه بفهمی که این سپر دفاعی چطور کار می‌کنه، می‌تونی قبل از واکنش خودت رو ببینی و نذاری ذهنت فرمان رو از دستت بگیره. فکر می‌کنی اون خشم ناگهانی که موقع خوندن یک کامنت یا شنیدن یه حرف معمولی تو وجودت جرقه میزنه، واقعاً مال طرف مقابله؟ رفیق، بذار یه حقیقت تلخ رو بهت بگم. خیلی از اون دعواهای شدیدی که راه میندازی اصلاً ربطی به واقعیت اون آدم نداره. اینها فقط فرافکنی زخمای خودته که داری روی صورت اون آدم میکوبی. در واقع وقتی چیزی رو در خودت نمیپذیری، ذهن تو برای اینکه فشار درونیت کمتر بشه، اون رو بیرون از خودت جست‌وجو میکنه. دفعه بعد که حس کردی داری به کسی برچسب میزنی یا میخوای با یه جمله تند پروندهش رو ببندی، یه مکث 10 ثانیه‌ای کن. قبل از اینکه اون دادگاه ذهنی رو برگزار کنی، این سوال 3 مرحله‌ای رو از خودت بپرس. چه چیزی در این حرف طرف من رو اینقدر سوزوند؟ این حس از قبل کجا توی وجودم بوده؟ آیا دارم چیزی رو به اون نسبت میدم که خودم ازش میترسم؟ این مکث همون جاییه که آزادی تو شروع میشه. تو باید یاد بگیری فرق بین واقعیت اون آدم و زخم خودت رو تشخیص بدی. وقتی این کار رو بکنی، دیگه لازم نیست برای آروم کردن اضطراب خودت بقیه رو مقصر همه بدبختی‌هات بدونی. این یعنی بی‌تفاوتی هوشمندانه. یعنی اجازه ندی هیجان لحظه‌ای تو تبدیل به یه حکم ناعادلانه بشه. دانیل کانمن توی تحلیل‌های دقیقش از فکر سریع و کند بهش میگه سیستم 1. وقتی محرک‌های هیجانی مثل چراغ‌های چشمک زن توی مه توجهت رو می‌دزدن، سیستم 2 که مسئول تحلیل و قضاوت عمیقه کلاً از دور بازی خارج میشه. جان دوی میگه توجه دارایی کمیاب انسانه. حالا فکر کن، وقتی این دارایی کمیاب رو با یه تیتر ترسناک یا یه پیام تحریک‌آمیز ازت میقاپن، چی باقی میمونه؟ فقط یه آدم واکنشی که هرچی بقیه برش طراحی کردن رو مثل آب نبات میبله. تو فکر میکنی داری آزادانه انتخاب میکنی چی رو بخونی، اما حقیقت اینه که اونها دارن فاصله بین محرک و پاسخ تو رو به حداقل میرسونن. ویکتور فرانکل میگفت توی اون فاصله کوچیک بین اتفاقی که میافته و واکنشی که تو نشون میدی، تمام قدرت انتخاب تو نهفته است. حالا دردش کجاست؟ دردش اینه که ذهنت شرطی میشه. کم کم عادت میکنی به اینکه با هر تلنگر
با هر نوتیفیکیشن و با هر خبر داغ مثل فنر بپری. این یعنی تو دیگه صاحب دلعه درونیت نیستی. تو فقط یه نگهبان خسته‌ای که هر کسی با یه صدای بلند میتونه بترسونتش و از پستش فراریش بده. اگه این قلاب رو نشناسی، ذهنت هر روز بیشتر تحلیل میره. برای اینکه این بازی رو به هم بزنی، باید یه تمرین رواقی سختگیرانه رو شروع کنی. از فردا فقط یک منبع محرک دائمی رو برای 24 ساعت قطع کن. مثلا اعلانهای غیر ضروری گوشی یا اون کانال خبری که مدام ضربانت رو بالا میبره. این کار ساده نیست، چون مغزت برای اون دوپامین سریع ناشی از فهمیدن خبر جدید گرسنه است. بعد هر وقت حس کردی یه پیامی یا خبری داره مجبورت میکنه سریع واکنش نشون بدی، یه وقفه 90 ثانیه‌ای بنداز. 90 ثانیه فقط بشین و نفس بکش. اجازه بده اون هیجان اولیه فروکش کنه و سیستم دوباره کنترل قلعه رو به دست بگیره. یادت باشه هر هشداری آگاهی نیست. خیلی از این هشدارها فقط قلاب‌هایی هستن که میخوان تو رو به واکنش تکانشی وادار کنن. وقتی این وقفه رو تمرین میکنی، در واقع داری اون فاصله حیاتی که فرانکل ازش حرف میزنه رو دوباره میسازی. اینکه فکر کنی خودآگاهی، یعنی بشینی یه گوشه و درباره خودت فکر کنی، بزرگترین اشتباهیه که میتونی بکنی. این فقط یه جور نشخوار ذهنیه که تو رو بیشتر تو باطلاق احساساتت گیر میندازه. خودآگاهی واقعی یه کار فیزیکی و عملیه. اپیکتتوس میگه آغاز آزادی آگاهی از چیزیه که در اختیار توست و چیزی که در اختیار تو نیست. تا وقتی ندونی کدوم دکمه‌های روانیت دست بقیه است، همیشه در برابر نفوذ دیگران آسیب پذیری. وقتی این الگوها رو بشناسی، دیگه غافلگیر نمیشی. دیگه وقتی توی اون جمع دوستانه اون تیکر رو میشنوی، به جای اینکه بپری وسط میدون جنگ، با خودت میگی آها، این همون محرک شماره 2 که باعث میشه معده‌ام تیر بکشه. همین یه جمله اون فاصله طلایی رو بین تو و واکنشت ایجاد میکنه. تو دیگه اون آدم تکانشی نیستی که با هر تلنگری از کوره در میره. تو حالا نگهبان حریم ذهنیتی که میدونه کی باید واکنش نشون بده و کی باید بی تفاوت از کنار حمله رد بشه. این یعنی تو دیگه قربانی اتفاقها نیستی، بلکه صاحب انتخابی. ببین رفیق، حقیقت تلخ اینه که دشمن اصلی تو اون احساسی که توی قلبت میجوشه نیست، بلکه اون عجله احمقانه‌ایه که نمیذاره بین تحریک و واکنش حتی 1 ثانیه فاصله بیفته. وقتی بلافاصله جواب میدی، وقتی همون لحظه که عصبانی شدی استوری میذاری، یا وقتی بدون فکر کردن به عواقب وارد یه بحث فرسایشی میشی، عملاً داری کلید لعنت رو تقدیم اونهایی میکنی که فقط میخوان تو رو به بازی بگیرن. اونها روی همین واکنش‌های آنی تو حساب باز کردن. حالا بیا عمیق‌تر نگاه کنین به این ماجرا. فرض کن توی صف نانوایی یا ایستگاه مترو کسی بی هوا تنه میزنه یا با لحن تندی حرفی میزنه. اولین چیزی که توی مغزت میچرخه چیه؟ یه حس داغ حق به جانبی. میخوای همون لحظه جواب بدی. میخوای ثابت کنی که تو مقصر نبودی. این دقیقاً همون لحظه‌ایه که باید از سپر رواقی استفاده کنی. رواقیگری به معنی بی‌احساس بودن نیست، به معنی انتخاب هوشمندانه احساساته. وقتی اون آدم تنه میزنه، اون فقط یه جسم فیزیکیه که در حال حرکته، اما تو داری بهش یه معنای شخصی میدی. اون به من بی‌احترامی کرد. این معنا همون چیزیه که تو رو عصبانی میکنه، نه خود اون تنه زدن. اگه بتونی اون معنای اضافه رو حذف کنی، اون تنه زدن فقط یه اتفاق ساده باقی میمونه، مثل وزش باد. این هنر بی‌تفاوتی هوشمندانه است. یعنی اجازه ندی تفسیرهای ذهنی تو از یه اتفاق کوچیک یه فاجعه روانی بسازه.
بیا به یه صحنه دیگه نگاه کنیم. تنهایی. خیلی از ما از تنهایی میترسیم، چون وقتی تنها میشیم اون صداهای درونی که سعی کردیم با شلوغی گوشی و آدمها خفشون کنیم بلندتر میشن. این ترس از تنهایی بزرگترین اهرم دستکاری روانی آدمهای سمیه. اونا میدونن اگه تو رو تنها بذارن، تو از ترس روبرو شدن با خودت برمیگردی سمتشون. برای همین وقتی میخوان کنترلت کنن، اول تو رو ایزوله میکنن. اگه یاد بگیری با تنهاییت رفیق باشی، اگه یاد بگیری توی اون سکوت مطلق با خودت بشینی و بدون قضاوت به افکارت نگاه کنی، اون وقت دیگه هیچ کس نمیتونه با تهدید به تنها گذاشتن تو ازت باج بگیره. تنهایی رواقی یعنی تو اونقدر قلعت رو با منابع درونی پر کردی که دیگه برای تایید یا امنیت به هیچ کس دیگه نیاز نداری. این یعنی آزادی مطلق. حالا بیا درباره پول و خرج کردن حرف بزنیم. فکر میکنی اون تبلیغی که میگه فقط تا پایان امروز وقت داری یا این فرصت را از دست نده اتفاقیه؟ نه، این مهندسی اضطرابه. اونا میخوان تو رو توی وضعیت بقا قرار بدن. وقتی مغزت توی حالت بقا باشه، بخش منطقیت کلاً تعطیل میشه و تو فقط میخوای اون اضطراب ناشی از دست دادن رو با خریدن اون کالا آروم کنی. این دقیقاً همون بازی روانیه که توی روابط هم پیاده میشه. اگه فلان کار رو نکنی من میرم. اینها همه یک مکانیزم دارن. ایجاد ترس از دست دادن برای گرفتن کنترل. وقتی تو با تمرین رواقی به این نتیجه برسی که هیچ چیز بیرونی مالک آرامش من نیست، اون وقت دیگه هیچ کس نمیتونه با تهدید به رفتن یا با ایجاد کمبود کاذب تو رو به بازی بگیره. تو دیگه اون برده‌ای نیستی که برای یه تیکه نون عاطفی یا مادی تن به هر ذلتی میده. تصور کن توی یه جمع دوستانه هستی و یه نفر شروع میکنه به تیکه انداختن. اون آدم داره از تکنیک بی ارزش سازی استفاده میکنه تا جایگاه تو رو توی اون جمع پایین بیاره و خودش رو بالا بکشه. اگه تو بلافاصله واکنش نشون بدی و بخوای از خودت دفاع کنی، دقیقاً وارد بازی اون شدی. تو داری بهش ثابت میکنی که اون حرفش روی تو اثر گذاشته. این یعنی پیروزی اون. اما اگه با خونسردی کامل فقط یه لبخند کوتاه بزنی و بحث رو عوض کنی، انگار که اون حرف اصلاً شنیده نشده، تو اون آدم رو خلع سلاح کردی. این بی‌تفاوتی رواقی قوی ترین سلاح توه. تو داری بهش نشون میدی که حرف تو اونقدر برام اهمیت نداره که بخوام براش انرژی ذهنیم رو هدر بدم. این یعنی تو حاکم مطلق قلمرو خودتی. حالا بیا به دنیای دیجیتال برگردیم. وقتی یه پیام مبهم سین میشه و جواب نمیاد، مغزت شروع میکنه به ساختن سناریوهای وحشتناک. حتما از دستم ناراحته. حتما داره با یکی دیگه حرف میزنه. این سناریوها ساخته یه ذهن توه، نه واقعیت. این دقیقاً همون نقطه‌ایه که باید از سپر رواقی استفاده کنی. به خودت بگو این فقط یه صفحه نمایش خاموشه. من نمیدونم اون طرف چی میکنه و اصلاً مهم نیست. آرامش من به جواب اون وابسته نیست. این تمرین ذهنی تو رو از وابستگی عاطفی به گوشی نجات میده. تو دیگه اون آدمی نیستی که هر 5 دقیقه گوشیش رو چک میکنه تا ببینه طرف پیام داده یا نه. تو صاحب وقت و انرژی خودتی. یادت باشه، ذهن تو مثل یه باغچه است. اگه اجازه بدی هر کسی بیاد و توش بذر ترس و خشم بکاره، بعد از یه مدت باغچه‌ت پر از علف‌های هرس میشه. اما اگه یاد بگیری که هر بذر سمی رو قبل از اینکه ریشه بزنه از خاک بیرون بکشی، باغچه‌ت همیشه سبز و آروم باقی میمونه. این یعنی تو مسئول چیزی هستی که توی ذهنت رشد میکنه. هیچ کس نمیتونه بدون اجازه تو احساس بدی بهت بده. این جمله رو بارها با خودت تکرار کن.
هیچ کس نمیتونه بدون اجازه من احساس بدی به من بده. این یعنی تو قدرت مطلق خودت رو پس گرفتی. بیا کمی عمیق‌تر به این موضوع نگاه کنیم. وقتی از بی‌تفاوتی رواقی صحبت می‌کنیم، خیلی‌ها اشتباه متوجه میشن و فکر می‌کنن قراره تبدیل به یه آدم سرد و بیروح بشی که هیچ چیز براش مهم نیست. اما این دقیقاً برعکس واقعیته. بی‌تفاوتی رواقی یعنی تو اونقدر برای هدفت و برای ارزش‌های درونیت ارزش قائلی که اجازه نمیدی نوسانات لحظه‌ای محیط تو رو از مسیر منحرف کنه. مثل ناخدایی که وسط طوفان سهمگین فقط به قطب نما نگاه میکنه. اون طوفان هست، اون موجهای بلند هستن، اما ناخدا اجازه نمیده ترس از غرق شدن دستش رو از روی سکان برداره. تو هم باید همینطور باشی. اون آدم سمی که داره تیکه میندازه، اون خبری که داره اضطراب تولید میکنه، اون پیامی که سین شده و جواب نداده، اینها فقط موجهای کوچیک روی آب هستن. اگه تو به اینها واکنش نشون بدی، یعنی سکان رو رها کردی. آیا تا حالا به این فکر کردی که چرا بعضی آدم‌ها همیشه آروم هستن؟ نه چون مشکل ندارن، نه چون زندگیشون گل و بلبله، بلکه چون یاد گرفتن چطور تفسیر اتفاقات رو تغییر بدن. وقتی یه اتفاق بد میفته، ذهن عادی ما بلافاصله فاجعه سازی میکنه. وای، همه چی تموم شد، اون دیگه دوستم نداره. اما ذهن رواقی اون اتفاق رو مثل یه پدیده علمی نگاه میکنه. مثلا وقتی کسی بهت بی‌احترامی میکنه، با خودت میگی این آدم احتمالاً خودش الان تحت فشاره یا تربیتش همین بوده. این رفتار اون بازتابی از دنیای درونی خودشه، نه ارزش من. همین تغییر زاویه تو رو از یک قربانی به یک ناظر قدرتمند تبدیل میکنه. این یعنی تو دیگه درگیر بازی روانی اون آدم نمیشی، چون اصلاً وارد زمین بازی اون نشدی. حالا بیا یه تاکتیک عملی برای موقعیت‌های پرفشار اجتماعی داشته باشیم. فرض کن توی یه جمع دوستانه یکی با یه شوخی بظاهر سبک جلوی بقیه بهت تیکه میندازه. واکنش عادی اینه که سریع جبهه بگیری و با عصبانیت بپرسی منظورت چیه؟ اما واکنش رواقی اینه، با لبخند و بدون ذره‌ای تغییر در لحن فقط بگی ممنونم که متوجه شدی. همین. تو با این کار اون نیش رو بی اثر کردی. تو نشون دادی که اون حرف اصلاً روی تو اثر نذاشته. طرف وقتی میبینه تیرش به سنگ خورده، خودش خجالت زده میشه و عقب نشینی میکنه. این یعنی تو با بی‌تفاوتی هوشمندانه کنترل کل صحنه رو دستت گرفتی. بیا یه مرحله جلوتر بریم. خیلی وقتا اون چیزی که تو رو به هم میریزه نه خود اتفاق، بلکه انتظار توه. مثلا انتظار داری دوستت همیشه باهات مهربون باشه. وقتی اون یه روز بدرفتاری میکنه، تو شوکه میشی. رواقیگری بهت یاد میده که آدمها رو همونطور که هستن بپذیری، نه اونطوری که تو میخوای باشن. وقتی بفهمی که رفتار بقیه تابع منطق تو نیست، دیگه از بدیهاشون تعجب نمی کنی. این یعنی تو ذهنت رو طوری تنظیم کردی که دیگه نیازی به تغییر دیگران نداری تا آروم باشی. تو با واقعیت آدمها کنار اومدی و این یعنی آزادی بی پایان. حالا بیا درباره خستگی تصمیم گیری حرف بزنیم. هر روز کلی تصمیم ریز و درشت میگیری که ذهنت رو فرسوده میکنه. وقتی خسته باشی، ارادت ضعیف میشه و راحت تر میشه تو رو بازی داد. برای همین رواقی ها همیشه روی سادگی تاکید داشتن. هرچه انتخابهای غیر ضروریت کمتر باشه، انرژی بیشتری برای حفظ تمرکزت داری. از همین امروز تصمیمات کوچیک روزمرت رو محدود کن. نذار جزئیات بی اهمیت سهم توجه تو رو بدزدن. وقتی انرژیت رو برای چیزهای مهم ذخیره کنی، اون وقت در برابر دستکاری‌های روانی دیگران خیلی هوشیارتر و قوی‌تر میمونی. خودآگاهی واقعی
یعنی الگوهای محرک، نشانه‌های بدنی و واکنش‌های تکراریت رو بشناسی تا قبل از انفجار مسیر رو عوض کنی. آزادی وقتی شروع میشه که بین تحریک و پاسخ فاصله بیفته. ویکتور فرانکل میگه بین محرک و پاسخ فاصله‌ای هست و در آن فاصله رشد و آزادی قرار دارد. برای اینکه این فاصله رو ایجاد کنی، امشب 3 محرک اصلی، 3 علامت بدنی و 3 پاسخ سالمت رو بنویس. مثلا وقتی موقع خرج کردن پول ترس قدیمی از کمبود فعال میشه و میخوای ولخرجی عصبی کنی، با نوشتن این الگوها فردا میتونی قبل از واکنش مکث کنی. آخرش چی میمونه؟ یه ذهن آگاه که هر بار کسی سعی میکنه با خشم، ترس یا وعده‌های توخادی بهت نفوذ کنه، تو به جای واکنش فقط تماشا میکنی. این تماشا کردن یعنی تو داری از بالا به بازی نگاه میکنی. تو دیگه مهره بازی نیستی. تو اون کسی هستی که داره بازی رو میبینه. این قدرت واقعی توه. وقتی به این لایه از تسلط برسی، دیگه مهم نیست دنیای بیرون چقدر آشوبه. تو مرکز طوفان آروم و متمرکز باقی میمونی. یادت باشه، این مسیر یه شب طی نمیشه. هر بار که توی ترافیک بوق میزنی، هر بار که توی دایرکت با یه غریبه بحث میکنی یا به خاطر حرف بقیه شب خوابت نمیبره، تو داری یه فرصت طلایی برای ساختن این سپر رو از دست میدی. از همین امروز شروع کن. وقتی حس کردی یه چیزی داره تحریکت میکنه، قبل از اینکه منفجر بشی از خودت بپرس: آیا این موضوع واقعاً ارزش این رو داره که من آرامش درونیم رو فدای واکنش لحظه‌ای کنم؟ اگه جواب نبود، فقط نفس بکش و رد شو. این رد شدن بزرگترین پیروزی توه. قدرت واقعی تو توی اون سکوت آگاهانه نهفته است. اگه واقعاً میخوای این سپر رواقی رو بسازی و دیگه اجازه ندی هیچ کس با روانت بازی کنه، همین الان کلمه آگاهی رو برام توی کامنت ها بنویس تا بدونم کی آماده این تغییره. برای اینکه این مسیر رو با هم ادامه بدیم و به بقیه هم کمک کنیم این آگاهی رو پیدا کنن، ویدیو رو لایک کن و حتما عضو مکتب قدرت شو. حمایت تو باعث میشه این پیام به آدمهای بیشتری برسه که دارن توی این جنگ روانی مدرن بی دفاع می جنگن. ضمناً ما در وبسایت مکتب قدرت برای این ویدیو یک سری توضیحات و تمرین‌های بیشتری قرار دادیم که میتونید برای درک بهتر و تمرین با مراجعه به همین پست ویدیو تمام فایل‌های مورد نیاز رو به صورت رایگان دریافت کنید. تا ویدیوی بعدی تأثیر گذار بمون.